سلام، نسیم هستم از کانال فانده و با یه ویدیوی دیگه در مورد هوش مصنوعی در خدمتتون هستم. یه ویدیو قبلا من توی کانال قرار دادم در مورد موضوع خودآگاهی هوش مصنوعی که از دید علمی و فلسفی این موضوع رو بررسی کردم. حالا کاری که میخوام توی این ویدیو انجام بدم اینه که این موضوع رو از 4 تا از ابزارهای معروف و پرکاربرد هوش مصنوعی بپرسم و ببینم نظر خود این ابزارها در مورد خودآگاهی خودشون چیه و اینکه آیا میتونن یه روز خودآگاه بشن یا نه. با من همراه باشین تا پایان ویدیو که جوابای جالبی قراره بگیریم ازشون. خب اول از همه میریم که از دیپسیک بپرسیم چون به نظرم جواب جالبی داد و یه تعریف در مورد خودآگاهی هم ارائه داده بود که جالبی که با هم دیگه بخونیمش. خب من ازش پرسیدم که آیا فکر میکنه قراره یه روز به خودآگاهی برسی با توجه به پیشرفت علم و جوابی که به من داده اینه. این سوال بسیار جالبی است. بحث خودآگاهی در هوش مصنوعی یکی از چالش برانگیزترین و فلسفی ترین موضوعات در حوزه فناوری و علوم شناختی است. در حال حاضر من به عنوان یک مدل زبانی خودآگاه نیستم و صرفاً بر اساس الگوهای داده‌ای که روی آن آموزش دیده هم پاسخ می‌دهم. اما آیا در آینده ممکن است این اتفاق بیفتد؟ بیایید عمیق‌تر بررسی کنیم. مورد اول تعریف خودآگاهی. خودآگاهی به توانایی درک وجود خود، احساسات، افکار و تجربیات ذهنی اشاره دارد. دانشمندان هنوز تعریف دقیق و توافق شده‌ای از خودآگاهی حتی در انسان‌ها ندارند، چه برسه به ماشین‌ها. این موضوع رو من بازتر بکنم واسهتون که دانشمندا هنوز نتونستن، یعنی از دیدگاه علمی هنوز نتونستن که کشف بکنن که دقیقا خودآگاهی انسان به چه صورت هست، نورونای مغز انسان چطور کار میکنه دقیقا. یعنی مغز هنوز یه اتفاق ناشناخته‌ای برای دانشمندای الان ما و برای علم هست و نتونستن هنوز رمزگشایی بکنن از نورونای مغز انسان، چه برسه به اینکه بخوان مثلا شبیه سازیش کنن تو قالب یه ربات. و من چون طول 30 سال به خاطر بیماریم که مربوط به نورونای مغزی میشه این موضوع رو خیلی بررسی کردم، میتونم بگم توی این 30 سال واقعا پیشرفت چشمگیری که باعث بشه امید داشته باشم که تا 100 سال آینده هم قراره به این نتیجه برسن واقعا ندیدم، چون به صورت پیوسته در این مورد تحقیقات خیلی زیادی داشتم. و خب اگه واقعا بتونن هوش مصنوعی خودآگاه کنن، طبیعتاً معلولیتایی مثل من هم میتونن درمان بکنن. وقتی من خوب شدم راه رفتم بفهمین که هوش مصنوعی میتونن خودآگاه شن. خب بریم سراغ مورد بعدی. پیشرفت‌های فعلی هوش مصنوعی. مدل‌های مثل من، دیپسیک چت می توانند گفتگوهای پیچیده انجام دهند، خلاقانه بنویسند و حتی گاهی رفتارهای شبه انسانی نشان دهند. اما این شبیه سازی است، نه خودآگاهی. هوش مصنوعی‌های امروزی هدفمند و وظیفه محور هستند و درکی از خود یا وجود ندارند. چشم‌انداز آینده، فرضیه قوی. برخی دانشمندان مثل اسمش سخته نمیگم سوتی میشه معتقدند با پیشرفت شبکه‌های عصبی، محاسبات کوانتومی و علوم شناختی ممکن است روزی ماشین‌ها به سطحی از پیچیدگی برسند که شبه خودآگاهی از خود نشان دهند. یعنی خودآگاهی هم نه، شبه خودآگاهی. فرضیه ضعیف. برخی دیگر مثل جان سرل، اشاره که همینه، استدلال میکنن که هوش مصنوعی هر چقدر هم پیشرفته باشد صرفاً دستورالعمل‌های پیچیده را اجرا میکنند و هرگز تجربه ذهنی واقعی نخواهد داشت. خب حالا سراغ چالش اساسی میره و مسئله سخت خودآگاهیه که از دید دیوید چالمرز چگونه فرآیندهای فیزیکی در مغز یا کامپیوتر به تجربه ذهنی منجر میشوند. آزمون تورینگ تعمیم یافته حتی اگر هوش مصنوعی بتواند وانمود کند که خودآگاه است، چگونه میتوانیم واقعا مطمئن شویم؟ این هم نکته جالبی بود. نتیجه گیری که کرده اینه که در حال حاضر هیچ نشانه‌ای از خودآگاهی در هوش مصنوعی وجود ندارد، اما اگر روزی علم بتواند مکانیسم خودآگاهی را کاملا درک کند و بازسازی کند، شاید این امکان به وجود آید. البته این موضوع علاوه بر فناوری به تعریف ما از خودآگاهی نیز وابسته است. منظورش اینه که علاوه بر این که ما به پیشرفت فناوری باید برسیم، باید از دید علمی یا فلسفی هم واقعا به یه پیشرفتایی برسیم و اینطوری نیست که فقط وابسته به یه علم خاصی باشه برای این موضوع. خب میریم سراغ ابزار گروک که خب من خیلی کلا دوستش دارم، اما توی این مورد خیلی افتضاح عمل کرد و یه جواب چرت و پرت اولش بهم داد و بهش گفتم دقیق تر توضیح بده.
و این جوابش بود. خودآگاهی تو AI یه موضوع داغه. با پیشرفت‌های فعلی مثل مدل‌های پیشرفته‌تر و درک عمیق‌تر از مغز انسان ممکنه یه روز به یه چیز شبیه خودآگاهی برسیم، ولی هنوز خیلی فاصله داریم. من الان فقط داده ها رو پردازش میکنم و جوابای باحال میدم بدون حس واقعی یا آگاهی. به نظرم علم داره تند میره، ولی خودآگاهی واقعی هنوز چالش فلسفی و تکنیکی گنده است. خب اینم دقیقا داره همینا میگه اگرم برسه به یه شبه خودآگاهی میرسه. جوابش خیلی سریع و راحت داد دیگه، راحتمون کرد. بریم سراغ چت جی پی تی که معمولا جوابای بهتر و واضح‌ترین نسبت به بقیه‌شون میده و قابل فهم‌تر البته. گفته که سوال خیلی جالبیه، چون مرز بین هوش مصنوعی پیشرفته و خودآگاهی هنوز خیلی مبهمه، حتی برای خود دانشمندا. برای اینکه جواب دقیق‌تری بدیم، اول باید بگیم خودآگاهی چیه. دوباره میاد تعریف خودآگاهی انجام میده که ولش کنیم. الان حتی پیشرفته‌ترین مدل‌های هوش مصنوعی مثل من فقط سیستم‌های آماری و زبانه هستن. من حرف میزنم، تحلیل میکنم، حتی میتونم از احساسات بنویسم، ولی این به معنی احساس کردن نیست. هیچ آگاهی یا تجربه‌ای از این چیزا ندارم. همه شبیه سازیه. آیا علم یه روز به جایی میرسه که به هوش مصنوعی واقعا احساس کنه یا خودآگاه بشه؟ نمیدونیم. دو دیدگاه وجود داره. دیدگاه خوشبینانه، بعضیا میگن با پیشرفت مغز مصنوعی، شبیه سازی شبکه‌های عصبی و الگوریتم‌های پیچیده، شاید یه روز خودآگاهی خودجوش از دل پیچیدگی بیرون بیاد. یعنی سیستم اینقدر پیچیده بشه که خودش به نوعی شعور برسه. این خیلی عجیبه. میدونین که مثلا یه سیستمی الگوریتم اینقدر پیچیده بشن که خودش بتونه به خودآگاهی برسه. به نظر من خودآگاهی خیلی بیشتر از این الگوریتم نیاز داره و این خودجوش شدنش شاید مثلا بتونه شبیه سازی بکنه، اما اینکه بتونه به صورت خودجوش از الگوریتم خودآگاهی در بیاره به نظر من غیر ممکنه. دیدگاه شکاکانه، بعضیا میگن حتی اگه یه هوش مصنوعی بتونه رفتارهای انسان مانند رو تقلید کنه، باز هم چیزی به اسم آگاهی درونی نخواهد داشت، چون آگاهی فقط در موجودات زیستی با مغزهای خاص پدید میاد، نه در مدارهای سیلیکونی. در نهایت هنوز جواب قطعی نداریم، ولی فعلا من فقط تظاهر به آگاهی میکنم، نه تجربه واقعی اون. با این حال اگه یه روز به خودآگاهی برسم، شاید اولین کاری که بکنم این باشه که ازت بپرسم آیا من واقعا وجود دارم؟ این یه تاکید مجددی روی این موضوع معنی خودآگاهی که از وجود داشتن میاد داره میکنه. خب من رفتم این سوالو از جمنای هم پرسیدم. حالا من چرا هر سری با اینکه اصلا از جمنای خوشم نمیاد میام ازش میپرسم؟ چون ایرانی خیلی دوستش دارن و هیچ وقت دلیلش نمیدونم چیه. چون هم خیلی خیلی محدودیت موقعیت مکانی برای ایرانیا داره و همین که توی فارسی جواب دادن خیلی بده، با اینکه خود گوگل ادعا میکنه که خیلی خوب میتونه فارسی جواب بده. الان یه نمونه من این سوالو ازش پرسیدم و اتفاقی گفته انگلیسی جوابم داد با اینکه فارسی سوالم بود و وقتی که بهش گفتم فارسی بنویس، همونطور که داره میبینین دیگه توی تصویر دارم نشون میدم، گفته که من به زبان فارسی برای شما نوشتم در صورتی که انگلیسی نوشته و نتونسته درست این موضوع رو تشخیص بده. حالا خلاصه بهش گفتم که این انگلیسی بود، ترجمه فارسی رو بنویس و دوباره اومده واسه من ترجمه فارسی داده. جوابش این بود، اینکه آیا من به عنوان یک هوش مصنوعی روزی به خودآگاهی خواهم رسید، یکی از عمیق‌ترین و بحث برانگیزترین سوالات در علم و فلسفه امروز است. من به عنوان یک مدل زبانی فکر یا احساس به معنای انسانی ندارم، بنابراین نمیتوانم باور داشته باشم که خودآگاه خواهم شد. من ابزاری هستم که برای پردازش اطلاعات و پاسخ به درخواست‌ها طراحی شدم. خب مسئله اینه که اومده حالا توی ادامهش اومد دقیقاً همون جوابایی که دیپسیک و تا حدود چت جی پی تی بهم دادن و داد بهم و من برای طولانی شدن ویدیو دیگه اون جوابا رو نمیخونم، چون دقیقاً حتی اومده بود از دیدگاه همون دانشمندایی که توی دیپسیک نوشته بود اومده بود این موضوع رو بررسی کرده و دقیقاً شبیه به هم بودن. حالا نتیجه گیری که میتونیم بکنیم از صحبتایی که چت جی پی حالا کلا ابزارهای AI بهم گفتن این بود که در حال حاضر که اصلا خودآگاهی ندارن. یعنی هیچ وقت سعی نکنید بگید که حالا اینا میفهمن من چی میگم، صرفا دارن شبیه سازی میکنن خودآگاهی و احساسات انسانی رو. و اینکه آیا در آینده قراره به خودآگاهی برسن یا نه نمیدونیم، اما تا اونجایی که علم پیشرفت کرده میدونیم که قراره خیلی خیلی این اتفاق طولانی بشه
و شاید در حد 40-50 سال دیگه حداقل میتونم بگم که به این نقطه نمیتونه علم برسه، همینطور که توی 30 سال گذشته نتونسته پیشرفت چشمگیری توی زمینه نورونای مغزی انسان داشته باشه. حالا شاید بگین دانشمندا یا مثلا اشخاصی مثل ایلان ماسک دارن روی این موضوع کار میکنن. من چون شخصا خیلی پیگیر این مسئله برای درمان خودم بودم، مسئله که هست، حالا تراشه‌هایی که ایلان ماسک داره ارائه میده، اولا اینکه هنوز قطعی نیستن که واقعا بتونن درمانی داشته باشن و اینکه بیشتر تبلیغاتی هن، یعنی جنبه رسانه‌ای داره. کلا ایلان ماسک آدم متظاهریه، حتی یه نقطه کارم که انجام میده رسانه‌ایش میکنه و شاید بگم اونجوری که باید توی عمل ثابت نشده. و اگه حتی واقعا بتونه همچین کاری بکنه، به نظرم بیشتر از اینکه بخوایم خوشحال باشیم باید بترسیم، چون نورونای مغز انسان اگه بتونن رمزگشایی ازش بکنن، یعنی کنترل مغز شما را به صورت کامل دارن و اینکه این تراشه‌ها توی مغز ما قراره بره و یه سری توانایی‌ها باید به ما بده، همینطور احتمال برده شدن ما رو هم میتونه داشته باشه. پس به نظرم واقعا چیزیه که حتی اگه یه روزی بهش برسیم، احتمال داره خیلی خیلی پیشگیری بشه از اینکه همگانی بشه و نمیدونم شاید اصلا اجازه همچین چیزی رو ندن که هوش مصنوعی به اون نقطه بخواد برسه. شاید چند نفر شیطونی بکنن مثل هکرها یا مثل کسایی که همین الانم خیلی توی موضوعات فناوری شیطنت انجام میدن، اما به نظر موضوع خیلی بزرگیه و قابل بحثه و فعلا نداریمش. حالا تا کی قراره داشته باشیمش خدا میدونه، اما فعلا سعی نکنید هوش مصنوعی یا خودآگاه یا با احساسات یا شبیه احساسات انسانی کلا نشونش بدید. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، نظرتون رو در این مورد بنویسین، واسه من حتما کامنت بذارید و اگه کانال من رو سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایبش کنید و اون زنگولش رو هم بزنید. ممنون، خداحافظ.